میخوام پول بدم. مشخصات جدید و الان زنگ میزنن 91 زنگ میزنن مرکز فرش بیا فرش مال بیا بفرمایید. سلام خوبین سلامتین قربون شما سلام خیلی خوش اومدید به بازار تجریش سلامت باشین قربون شما از این بازارهای بسیار قدیمیه مال 250 سال پیش ساخته شده این سقف‌ها رو حداقل 10 سال پیش زدن قبلا سقف‌ها باز بود اینو گذاشتن که بارون نرزه و اینجا بهترین جای ایرانه بازار تجریش بعدم بازار تهرانه سبز میدونه توریستا میان میرن خرید میکنن از همه ملت‌ها ما اینا رو می‌بینیم ما 130 سال در تجریش زندگی می‌کنیم زنده باشین خدا عمرتون تاریخ تجریش رو داریم زنده باشین دستتون در نکنه خیلی ممنون بابت اطلاعات دست شما در نکنه اینجا فیلم می‌گیرید و این بازار رو داری رونق میدید خواهش می‌کنم باعث افتخارم تشکر می‌کنم سلامت باشین دستتون در نکنه خواهش می‌کنم سلامت باشین خدا حافظ ظرف غذا نصف خانم ظرف 28% سود بود دیگه. آره. قربانش هم خدا
یکی چقدر 80 برای تو با چی؟ سینه میخورم ولی بوسد شیب رو مالکه شیب رو مالکه شیب رو مالکه یادت تو سوپر کنسرو شو با نمیشه دوست دارم این نارگیلایی به آقا نصیری آقا توت فرنگی ها کیلویی چقدر؟ 260. آره اینا چی؟ کیلویی 400 تا. این شاتوتا چی؟ کیلویی. آره زنده باشه آقا، دست در نکنه.
فرنگی هم 100 بدیم